هانا توی این خونه به این بزرگی تنهایی دلت نمیگیره؟ نه چرا دلم بگیره؟ مامانم که پیشمه. چند روزی به خاطر انجام کاراش رفته بیرون از شهر. منم خیلی کار برای انجام دادن دارم. مثلا اسب سواری میکنم، باشگاه میرم، تازه دارم پیانوام یاد میگیرم. خوبه. تو که ماشین به این خوشگلی داری، پس چرا با اتوبوس میای دانشگاه؟ نمیدونم چطوری برات بگم. آخه ما خیلی دشمن داریم و مامانم دوست نداره تو چشم باشیم. نمیخواد همه بدونن که ما وضع مالی خوبی داریم. میترسه به خاطر خوشبختیمون چشم بخوریم. واسه همینه که همیشه میخواد ما زندگی ساده‌ای داشته باشیم. هانا، اینجور که معلومه مامانت خیلی مراقبته. همینطوره. میدونی مامانم حتی نمیخواد یه لحظه منو از خودش دور بکنه. ولی بعد از بابام همه مسئولیت‌ها گردن اونه. اینا رو ول کن. اتاقتو بهمون نشون بده. راست میگه. کمدت هم نشون بده. باشه، من برم کلیدا رو بیارم. باشه الان میام. ماشاءالله خیلی خوشگل شدی. قدسیه؟ بله. از امروز زلینا عروس منه. عجیبه ها. یه مشکلی پیش اومده. چی شده؟ همه چی خوبه؟ نه، به نظرم فکر کردن که منم با مامانم رفتم و کسی خونه ما نیست. برای همین گمونم صاحب خان کلیدو با خودش برده. ولی اونم که شب میاد. اشکالی نداره. دفعه بعدی من واقعا معذرت میخوام. سری بعد که دعوتتون کردم حتما بهتون نشون میدم. باشه حتما. راستی شما چرا چیزی بر نداشتین؟ یه چیزی بخورین دیگه. اینو بگی سارا. مرسی. فقط یه خواهشی ازتون دارم، اگه شما به دل نگیرین. نه خواهش میکنم. این چه حرفیه؟ بفرمایید. در واقع علی میخواد به الینا محبت کنه. شما که میشناسید این بچه ها رو. اون میخواد قبل از شروع این رابطه با الینا حرف بزنه. امیدوارم که خواهشم رو رد نکنید و منو ناامید نکنید. میدونم که ناامید نمیشم. مطمئنم. خوب. باشه. فقط برای فکر کردن یکم بهمون وقت بدین. میدونین که پسرم بیرون از شهره. با اونم حرف بزنم. ما فکرامونو میکنیم و بعدش خبر میدم بهتون حتما. آره حتما. با خیال راحت حرف بزنید اما جواب رد ندید. نه اینطوری نیست. به امید خدا همه چی درست میشه. پس چایتون سرد نشه. بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. باشه حتما. حالا دیگه گله نکنید که شما رو دعوت نکردم خونما. قبوله؟ باشه. ببینید وقتی رفتین خونه اون عکس‌ها رو بذارین توی فیسبوک. باشه حتما. خدافظ. بهتون خوش گذشت؟ خیلی خوش گذشت. خدافظ. چه خبره؟ ها؟ تو آدم بشو نیستی؟ خدا رو چه دیدی؟ شاید با داداش یکی از اینا عروسی کردم ها؟ از این که داری ازدواج میکنی نمیدونی چقدر خوشحالم. اوف که چقدر خوشحالم. دارم به همه آرزوها میرسم.
پس اول باید تو رو عروس کنی. اینو خوب بکن تو گوشت. من هیچ علاقه‌ای به عروسی ندارم، فقط میخوام عروسی تو رو ببینم و بس. میگم یه سوال دارم، تو راضی هستی؟ چرا نباید راضی باشم؟ خب پس زودتر بهم بگو داداش علی چی میخواد بهت بگه دیگه، دارم از کنجکاوی میمیرم. اینو دیگه برو از داداش علیت بپرس. ولی واسه این موضوع مامان حتما ناراحت شده. مامان چرا ناراحت بشه؟ آخه تو داری ازدواج میکنی، برای چی باید ناراحت بشه؟ داداش علی آدم خوبیه، خوش سلیقه هست. و پول دارم که هست، خدا کنه همه چی خوب پیش بره. باید بریم کلی خرید کنیم، بریم لیستو بنویسیم ها. به نظر من خیلی آدم خوشتیپ و جذابیه. آی به نظر من تو خوشگل ترین عروس دنیا میشی. بزن بریم.